واقعا برای شرکت متاسفم. موتور 0 کیلومتر. آقای موسوی نمایندگی همتاز موتور. آخه این چه پره‌ایه؟ از رینگ شانس آوردم توی آبادین اتفاق برام پیش اومد. موتور برچسباش هنوز تنشه. 0 کیلومتر موتور. 324 تا راه رفته. چرا این بلا رو سرمون میارین؟ از اون طرف موتور رو دیر به ما تحویل دادیم. حالا که تحویل دادیم میگفتی برامون مسئولیت داره. این مسئولیتتون اینه؟ واقعا اینه؟ واقعا خجالت آوره. با هزار دردسر باز شانس آوردم تو آبادین اتفاق پیش اومد. یه وانت پیدا کردم الان میخوام موتور رو ببرم.